چیکار کنیم که بچه‌ها موقع درس خوندن هم دقیقاً به اندازه بازی کردن یا سرگرم شدن با موبایل توجه و تمرکزشون بره بالا و حواسشون پرت نشه؟ آخه دیدین معمولاً بچه‌ها وقتی که گوشی دست میگیرن و غرق فضای مجازی یا حتی بازی‌های موبایلی میشن، دیگه اصلا شما هر چقدر که صداشون بکنید اصلا هیچ توجهی نمیکنن. یعنی شما ممکنه 10 بار فرزندتون رو صدا کنید ولی واقعا بار دهم جواب شما رو بده، اینقدر که غرق شده و تمرکز کرد روی این کاری که داره انجام میده. اما مثلا کافی بشینه پای درس و حساب و کتاب، دیگه با کوچکترین صدای توی خونه حواسش پرت میشه. یه نفر میاد زنگ در رو میزنه، تلفنتون زنگ میزنه، اصلا دو نفر با هم دیگه صحبت میکنن یا یه چیزی کوچولو کافی از دست شما بیفته. اولین نفری که توی خونه میدوه که ببینه چه خبر و از پای درس و حساب و کتابش بلند میشه بچه خانواده است دیگه. قطعا شما اینو در زندگیتون زیاد تجربه کردید. حالا چیکار کنیم که بچه‌مون به همون اندازه که موقع سرگرم شدن با بازی و اینترنت و گوشی توجه و تمرکزش بالاست، موقع درس خوندن هم همونقدر توجه و تمرکزش بالا باشه؟ دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز به جمع دوستان ما اضافه نشدین ازتون دعوت میکنم که همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و به جمع دوستان ما اضافه بشید. اولین چیزی که باید بدونیم این هستش که توجه و تمرکز توی بچه‌ها یک امر غیر اختیاریه. یعنی اینطوری نیستش که بچه شما از عمد خودش زمانی که میشینه پای گوشی، پای بازی یا تلویزیون بگه من میخوام الان تمرکزم بالا باشه، اما الان که میخوام بشینه پای درس و حساب کتابم تمرکزم و توجهم میخوام پایین باشه. نه، این یک امر کاملا غیر اختیاریه و به عملکرد مغز بستگی داره. یعنی زمانی که بچه نشسته پای تلویزیون یا پای گوشی به خاطر اینکه این یک امر اختیاری بوده و با انتخاب خودشون رو انتخاب کرده، بنابراین مغز برای اون سیستم رضایت و دوپامین رو فعال میکنه. یعنی میگه از کاری که انتخاب کردی داری لذت میبری، برای همین اوج توجه و تمرکز رو داخل اون میذاره و غرق میشه. اما درس خوندن که به خودی خودش واقعا یک امر اختیاری نیستش که بگیم یک نفر از روی اختیار یه بچه داره درس میخونه. بچه‌ها معمولا از روی اجبار درس میخونن. حالا دیگه بخواد تکلیف نوشتنم که بهش اضافه بشه، مشق نوشتنم که اضافه بشه، دیگه اصلا لذتی درش وجود نداره. وقتی یک کاری به زور انتخاب شده و بعدش هم در اون لذتی وجود نداره، دیگه چرا باید سیستم رضایت و دوپامین توی مغز فعال بشه؟ بنابراین توجه و تمرکز میاد به پایین‌ترین سطح خودش میرسه. حالا با همه این تفاصیل باید چیکار کنیم وقتی که یک امری نه لذت بخشه نه توش جذابیتی وجود داره؟ چیکار کنیم تا بتونیم به مغزش بگیم که بابا توجه و تمرکز رو ببر بالا دیگه؟ چند تا گام وجود داره که من اینجا به ترتیب باهاتون بررسی میکنم تا شما برای بچه‌تون انجام بدید. اولین نکته یا اولین گامی که باید اون رو حتما مد نظر قرار بدین اینه که تا خودتون تا جایی که میتونین عوامل محیطی سر و صدا رو کم کنید. یعنی مثلا یه تایمی شما میدونید که بچه شما از مدرسه که اومده بعد از استراحت، غذا خوردن، هر کاری که داشته، این تایمه، این 2 ساعته قرار بچه درس بخونه. پس باید بستر رو براش فراهم کنید. توی اون چند ساعتی که واقعا بچه شما قراره درس بخونه، سر و صدا رو تا حد ممکن کم کنید. صدای تلویزیون کم باشه، سعی کنید تلفناتون رو یا به قبل یا بعدش موکول کنید یا حتی با صدای آروم صحبت کنید. یا مثلا یه چیزی نباشه که دایی و خاله و عمو دور هم نشستن توی خونه دارن گل میگن و گل میشنون، بچه‌رو هم بفرستین توی اتاق در رو ببند بشین درساتو بخون. این دیگه هر آدم با انصافی هم که اگر یه خورده آگاهانه به این قضیه نگاه کنه می‌بینی که خب واقعا نمیشه همچین چیزی رو روش توجه و تمرکزش رو بچه اون موقع ببره بالا. دومین نکته که خیلی مهمه اینه که شما باید به عنوان والدین سعی کنید که درس خوندن رو برای بچه‌تون به یه امر لذت بخش تبدیل کنید. یعنی کمکش کنید که زمانی که میخواد بشینه پای درس خوندن، به جایی که فقط از روی اجبار بره بشینه پای درس و حساب کتابش، این کار برای اون یک امر لذت بخش و شادی آور باشه. حالا چجوری میشه این کارو کرد؟ توی پلیلیست مربوط به درس و مدرسه من اونجا 2 تا ویدیو قرار دادم. فکر میکنم یکیش باید عنوانش این باشه که چجوری بچم رو عاشق درس و مدرسه کردم. یکی دیگه‌ش هم اینه که تکنیک‌های طلایی فکر کنم برای مشق نوشتن. توی این 2 تا ویدیو من براتون توضیح دادم که چجوری میشه بچه‌ها رو علاقه‌مند کرد به تحصیل، علاقه‌مند کرد به درس و مشق انجام دادن تا اون سیستم رضایت و دوپامین توی مغزشون فعال بشه. اگر شما بتونید همچین مهارتی رو به دست بیارید که درس خوندن رو برای بچه‌تون یک امر لذت بخش بکنید، میشه بگید که 80% راهو رفتید. یعنی دیگه 80% راهو که برید بدون جنگ اعصاب و اجبار و زور و فشار، بچه شما خود به خود میشینه پای درس و
حساب کتابش. پس بهتون توصیه میکنم که اگر که به این موضوع علاقه دارید اون 2 تا ویدیو رو از دست ندید، خیلی میتونه توی این زمینه بهتون کمک کننده باشه. سومین نکته خیلی مهم اینه که کمالگرا نباشیم. من قبلا هم توی ویدیوی والدین کمالگرا دشمن اعتماد به نفس بچه‌هاشون گفتم از کمیت و کیفیت درس خوندن ایراد نگیریم. سیستم آموزشی ما همونجور که قبلا گفتم واقعا تا یه مقدار زیادی مشکل داره. پس دیگه شما هم اگر بشید یک والدین کمالگرا که همیشه منتظر نمره 20 یا 100% انجام دادن مشق و درس، بیشتر برای بچه‌تون ضربه زننده هستین تا تشویق کننده و حمایت کننده. قرار نیستش که بچه ما همیشه نمره 100% رو بگیره یا تکالیفش رو کامل و تمیز و انجام شده تحویل بده. 80% هم که انجام بده، نمره 80% هم که از آزمون امتحانش بگیره مورد قبوله. هیچ وقت بچه خودتون رو با همکلاسیش مقایسه نکنید. اگر مثلا دختر یا پسر شما توی ریاضی 18 شده ولی همکلاسی شده 20، هی نپرسید فلانی چند شد، فلانی چند شده، پس تو چرا نمرت کمتر شده؟ شاید اگر بچه شما توی ریاضی شده 18 توی علوم بشه 20، شاید توی کار و فناوری یه نمره خیلی بهتری بگیره، استعداد بیشتری داشته باشه. آخه 2 تا بچه که کنار هم روی نیمکت می‌نشینن که 2 تا آدم متفاوتن در این دنیا. این 2 تا که از یه پدر و مادر تا اگر به دنیا آمده بودن 2 قلو هم بودن، نمیشه توقع داشت که دقیقاً علایقشون، سلایقشون، توانایی‌هاشون یکسان باشه. چه برسه که دیگه 2 تا بچه از 2 تا خانواده متفاوت سر یک کلاس بشینن، بعد ما توقع داشته باشیم که چون هر 2 نفر سر یک کلاس هستن پیشرفت یکسانی تو چیزای یکسان داشته باشن. پس سعی کنید که از کمیت و کیفیتش ایراد نگیرید تا بچه‌تون رو بیشتر دلزد نکنید. نکته آخر که خیلی مهمه و به نظر من باید خیلی روی اون مانور بدید، اینه که بتونید برای بچه‌تون برای اون سیستم موفقیت پلکانی رو فعال کنید. یعنی سیستم هدف موفقیت، بهش میگن نردبان موفقیت. یعنی اون درس هایی رو که بچه شما در اون مشکل داره، درش به چالش برخورد کرده رو برای اون به صورت کوچیک کوچیک تعریف کنید. شما میاد یک جدول تهیه میکنید، مثلا مینویسید که مثلا توی 5 تا درس علوم بچه من مشکل داره، یا مثلا توی حفظ جدول ضرب مشکل داره. اون وقت قرار نیستش که یه دفعه کل جدول ضرب یا یه دفعه تمام 5 تا درس علوم بشه هدف. نه. هدف اینجا چجوری تعریف میشه؟ هدف میشه 3 تا خونه از جدول ضرب. هدف میشه یه دونه درس علوم رو فهمیدن. شما براش ددلاین میذارید، مثلا تا 3 روز دیگه این 3 تا خونه جدول ضرب رو دیگه یاد گرفته باش، یا تا 3 روز دیگه مثلا این بخش درس علوم تو یاد گرفته باش. وقتی که هدف رو به صورت موفقیت‌های کوچیک تحصیلی تعریف میکنید، این برای بچه باعث انگیزه میشه. میبینه که تلاشی رو که میکنه خیلی زودتر جواب میده. وقتی به موفقیت رسید، شما میاد داخل جدول یادداشت میکنید. پس برای اون یک هدف تعریف شده، برای رسیدن به اون هدف تلاش کرده و بعد در نهایت در زمان کوتاه به موفقیت رسیده. این باعث میشه که حالا پاش رو بذاره رو پله بعدی نردبون موفقیت. رو پله بعدی پا میذاره، حالا آماده هستش که بره قسمت دوم علوم رو یاد بگیره، حالا آماده هستش که انگیزه داره تا تلاش کنه برای اون 3 تا خونه بعدی جدول ضرب. پس به این سیستم میگن سیستم هدف موفقیت که اون پیشرفت‌های تحصیلی به صورت موفقیت‌های کوچیک کوچیک تعریف میشه تا انگیزه بچه‌ها هم برای رسیدن به اونها بیشتر بشه. بسیار خوب دوستان خوبم، امیدوارم که از این ویدیو نهایت استفاده رو کرده باشین. اون چند تا ویدیویی که بهتون پیشنهاد دادم در این زمینه خیلی کمک کننده است که من لینکش رو هم بالای همین ویدیو داخل کانال قرار میدم.